خانم دکتر، که دوستامو دیدم خیلی ناراحت بود. میگفت یه قرارداد با یه بنده خدایی تنظیم کرده. خب طرف مقابلش بهش گفته که قرارداد منفسخه. تو دادگاه هم علیه طرح دعوا کرده. خب. اصلا انفساخ یعنی چی؟ اتفاقا منم چند تا پرونده داشتم و دارم. اجازه بدید من یکی از اونا رو که اسمش علی بختیاری بود براتون تعریف کنم تا موضوع براتون روشن بشه. ممنون میشه. خواهش میکنم. علی به همسرش میگه یه شرکت عمرانی داره یه مجتمع مسکونی میسازه و واحداشو پیش فروش میکنه. خب هر واحد رو میگه 1 میلیارد و 200 میلیون تومان. یه مبلغی رو نقد میگیره و بقیهش قسطیه. اقساط هم باید ظرف 2-3 سال پرداخت بشه. 2-3 سال هم تحویل میدن. به همسرش میگه خیلی موقعیت خوبیه که صاحب خونه بشیم. همسرش هم میگه که خب آره خیلی خوبه، موافقت میکنه، قبول میکنه و با کلی ذوق یه زمینی رو که توی شمال داشتن میفروشن. چه سالی؟ سال 95. زمین خودشون رو چند فروختن؟ 600 میلیون تومان. این 600 میلیون تومان رو نقداً دادن به شرکت خب و بابت بقیهش که میشد همون 600 میلیون تومان الباقی چند تا چک دادن. اقساطش چجوری پرداخت کردن؟ یه ماشین سمنت داشتن و با یه مقدار طلا اونا رو فروختن و اقساطش رو پرداخت کردن، جز یک چک آخر که اونو نتونستن پرداخت کنن. مبلغش چقدر بود؟ 100 میلیون تومان. خب بعد چی میشه؟ بعد از 2 هفته یک اظهارنامه براشون میاد. شرکت براشون یه اظهارنامه داده بود و بهشون اعلام کرده بود که چون چک آخر رو پرداخت نکردید معامله منفسخه. بیاید پولایی هم که دادید پس بگیرید. بعد از چند روز هم یه ابلاغ به دستشون میرسه از طرف دادگاه. شرکت علیهشون دادخواست داده بود. تو جلسه دادگاه شرکت میکنن. میگن آقای قاضی ما دار و ندارمون رو فروختیم که بتونیم یک آپارتمان پیش خرید کنیم. همه پولم پرداخت کردیم، فقط قسط آخر رو نتونستیم بدیم 100 میلیون تومان. اونم خوردیم به بدشانسی، بچه‌مون مریض شد و مجبور شدیم کلی هزینه کنیم بابت درمانش. داریم پول جور میکنیم، چند روز به ما فرصت بدن ما پول پرداخت میکنیم. حالا که ملک آماده شده و تو این مدت هم ملک انقدر گرون شده، شرکت میگه بیاین پولتون رو پس بگیریم. ما دیگه با این پول میتونیم خونه بخریم. آخه این انصافه؟ خب حرفشون که خیلی منطقیه. قاضی قبول کرد؟ نه، قاضی میگه هرچی تو قرارداد نوشته ملاکه. مگه تو قرارداد ننوشته هر کدوم از چک ها اگر پرداخت نشه پاس نشه سر موعدش معامله منفسخه؟ میگن بله. میگه خب این شرط فاسخه دیگه. شرط فاسخ یعنی چی پس؟ یعنی به محض این که هر کدوم از چک ها پاس نشه معامله خود به خود باطله و منحل میشه. تو قرارداد علی و فرهناز چه شرطی شده بود؟ شرط شده بود که اگه هر کدوم از چک‌ها سر موعدش پاس نشه معامله باطله. ولی خب شرکت با علی و همسرش میتونن توافق کنه که معامله به هم نخوره. نمیتونن؟ نه، توافق اونا تأثیری نداره. چرا؟ چون قرارداد خود به خود منحل شده و باطل شده. به اصطلاح انحلال قرارداد قهریه و دیگه اعتبار نداره. خب اما یه راهی هست. پس یه راهی وجود داره. چه راهی؟ یه توافق جدیدی کنن غیر از اون قرارداد قبلی. برای همین قاضی بهشون میگه اگه توافقی کردید جدید بعد از اون قرارداد منحل شده، بسم الله رو اون بحث کنیم، وگرنه آپارتمان مالکیه شرکت. و چی باید به اینا برگرده؟ به این علی و فرهناز پولی که پرداخت کرد. فقط پولی که باید پرداخت کردن باید برگرده. چه سالی شرکت طرح دعوا کرد؟ سال 98. خب از 95 تا 98 قیمت ملک خیلی رفته بالا. طبیعتا علی و فرهناز خیلی ضرر کردن. ضرر و زیان علی و فرهناز رو شرکت باید بده؟ نه، شرکت فقط باید اصل پولو برگردونه. پس ضرر و زیانی که به علی و فرهناز وارد شد خیلی به سختی قابل جبرانه و چه بسا دیگه نتونن صاحب خونه بشن. بله واقعا دقیقا همینطوره. بنابراین عبارات، شرط‌ها و کلماتی که توی قراردادها میاد هر کدوم آثار حقوقی خاص خودش رو داره. مثل همین انفساخ قرارداد که اکثر مردم از اون اطلاع کافی ندارن. برای همین قبل از اینکه مجبور شین
توی دادگاه برای دفاع از خودتون وکیل بگیرید، موقع تنظیم قرارداد و انجام معامله با وکیل مشورت کنید.